آقای سیستانی که الان تو نجف هست پدری داشت از اولیاء خدا و خوبان بود در مشهد به نام سید محمد باقر سیستانی. ایشون میگفت من یه مرتبه تو مشهد یه چله زیارت عاشورا گرفته بودم، حاجتم هم این بود که خدمت ولی عصر علیه السلام برسم. آخرین هفته بود، امید داشتم که خبری بشه. میگه 40مین هفته بود من داشتم زیارت عاشورا میخوندم، امید داشتم خبری بشه. همون که آخرای زیارت عاشورا بودم یه نوری از یکی از منازل اطراف دیدم. البته همتون میدونید که اون نور غیر از این نوراست که به چشم همه بیاد. میگه فهمیدم خبریه، سری زیارت عاشورا رو تمام کردم، دویدم به سمت اون منزل، دیدم صدای شیون و گریه میاد، فهمیدم کسی از دنیا رفته. وارد اون منزل شدم، تسلیت گفتم، شلوغ بود، رفت آمد بود، دیدم حضرت نشسته و یه مقدار جلوشون تقریبا وسط اتاق یه جنازه است که پارچه سفیدی روش کشیده شده که معلومه تازه از دنیا رفته، منتظرن که همه جمع بشن برای تشییع. من وقتی وارد شدم سلام کردم به حضرت. پدر آقای سیستانی میگه حضرت با مهربانی جواب سلام من رو دادن، بعد آهسته طوری که من فقط بشنوم فرمودن چله گرفتن و این در اون در زدن نمیخوام، شما مثل این خانم مسلمان باشید، ما خودمون میایم سراغتون. بعد حضرت فرمودن این خانم در جوانیش در زمان کشف حجاب رضاخان که حجاب رو برمی داشتن 7 سال از خونش بیرون نرفت که یادگار حضرت زهرا رو سرش نگه. من تو بعضی از شهرهای جنوب مثل دسفول و شوشتر رفقایی که اونجا بودن، خونه هایی که هنوز باقی بود مال زمان رضاخان نشون میدادن که زیر زمیناش گاهی موقع سوراخ بود که با هم رفت و آمد داشته باشن ولی بیرون نیام. 7 سال این کار رو کرده. شما مثل این خانم باشید، ما خودمون میام سراغتون. گفت ز دلبری نتوان لاف زد به آسانی، 1000 نکته در این کار هست تا دانی. مهم اینه که اهل بیت وارد زندگی آدم بشن، مهم این استش که آدم مثل خود اونا موضع داشته باشه، بی تفاوت نباشه نسبت به حق و باطل.